سنم زن دیگه ی توه. من هم دلم براش میسوزه. چرا نمیری و همه چیو به عمو جان نمیگی؟ دل و جرأتشو از کجا بیارم؟ من تو کل زندگیم ازش ترسیدم. مسئله فقط گفتنش نیست، اتفاقیه که بعد از گفتنش میفته توی این خونه، سر مامان و سر من. با چه جرأتی بهش بگم؟ ببین سعید، طاقت ندارم تو این حال ببینمت. اگه بلایی سر تو بیاد چی به سر من میاد؟ اتفاقی برای من نمیفته. من نگران خودم نیستم. خدا میدونه سنم الان تو چه حالیه. خیلی خوش شانسی دخترم. خدا انقدر بهت لطف داشته که هر چقدرم شکرش کنم کافی نیست. مگه نه کوثر؟ یه دعا کردنم بالاخره ثمر داد. واقعا پسر خوبی و خانواده خوبی هم داره. برادر اخلاق امروز واقعا سربلندم کرد. امروز واقعا فهمیدم که ما چقدر براش مهمیم. باز شروع کردی. تبریک میگم خواهر، بالاخره نامزد کردی. حالا کی میخوای شیرینیشو بدی؟ قبلش باید درباره یه مسئله حرف بزنیم. شاید حرفم باعث رنجشتون بشه. دختر جان، امروز ما حالمون خیلی خوبه. همیشه از خدا همچین روزی رو خواستیم. امروز رو بیا نفوس بد نزن. ازت خواهش میکنم دخترم. ولی شما سنم، این خواستگار بهتر از هر کسیه که تصورشو میکردی. آدمای خوبین و پول دارم هستن. وسیمم تنها پسر وجاهته. امروز من واقعا خوشحالم. هیچ وقت خوشحالتر از امروز نبودم. اگه به مامان و بابا بگم که قبلا ازدواج کردم دلشون میشکنه. یعنی ما این حق رو نداشتیم که برای زندگی تو تصمیم بگیریم؟ نه بابا، مسئله این نیست. خوشی شما خوشی منم هست. حتما ناراحته چون میخواد از پیشمون بره. این اولین باری که چشماشو خیس میبینم. سنم، ببینم تو داری گریه میکنی؟ عشق مامان باباست که این اشکارا روی صورتم آورده. دروغ نگو. حواسم بهت هست. میدونم که چند روز اصلا حال خوبی نداری و خیلی نگرانی. گفتم که چیزی نیست. من خوشحالم. اصلا خیلی خوشحالم. نگام کن، دارم میخندم. ولی من غمی که پشت این خنده هاست رو میبینم. غم؟ چه غمی یاسر؟ همون غمی که چند وقتی لبخند رو از رو صورتت پاک کرده. همون غمی که رای نفستو بسته. داری اشتباه میکنی یاسر. اصلا اینجوری نیست. خواهر، من تو رو بهتر از خودت میشناسم. اگه اونجا حرفی نزدم نمیخواستم مامان بابا رو نگران کنم. تو داری یه چیزی رو پنهون میکنی.
این چند وقت فیلم زیاد دیدی نه؟ این حرف رو از کجا یاد گرفتی؟ بحث رو عوض نکن. اگه کسی دیگه یه دوست داری باید بهم بگی. خودم با مامان بابا صحبت میکنم. داری اشتباه میکنی. قضیه اصلا اینجوری نیست. من از بچگی با تو بزرگ شدم. از تو بیشتر از مامان بابا حرف شنوی دارم. فردا قراره بیان تاریخ عقد رو تعیین کنن. اگه این خواستگاری رو قبول نداری همین الان بهم بگو. خودم با مامان بابا حرف میزنم. جرأت اینو دارم که جلوی عمو جانم وایسم و حقیقت رو بهش بگم. ممنونم یاسر، واقعا ازت ممنونم، اما مسئله این نیست. مطمئنی؟ آره کاملا. باشه. Christmas